تو هنوزم به خواهرت امیدواری؟ اما اون چرا دست پیش گرفته؟ در اصل خالده میخواست نارین با بهادر ازدواج کنه. فقط واسه اینکه خوشحالت کنه پیشنهاد ازدواج رعنا و جمشیدو داد. این وصلت رو فراموش کن. خواهرم از من دلخور شد. داره با ما قطع رابطه میکنه، اما شما خیلی راحت میگین همه چی رو فراموش کنم. خدا بهت عروس خیلی خوب و بنامی داده. اون از خانواده بزرگیه. دختر اون خانواده بزرگ ما رو اصلا آدم حساب نمیکنه. این یه واقعیت. جلوی آبجی رفتار عجیبی داشت. نه سلام داد، نه حتی یه ثانیه کنارش نشست. فراموش نکن که گیتی از آسمون به زمین خورده و توی زمین چطور میشه زندگی کرد اینو بهتر از ما کی میفهمه؟ حالا اونم یاد میگیره.